بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستان عزیز، درسی تجوید را از کتاب تجوید نوین دوام می‌دهیم و موضوعی که ما قرار داریم این مخرج حرف ها می باشد و مخرج پنجم خیشوم یعنی دماغ. خیشوم یعنی دماغ یکی از عضوهای نطق به حساب رفته کاواکی بینی از درون می باشد که این مخرج دارای دو حرف است، حرف نون و حرف میم. این دو حرف با غنه خوانده می شوند. غنه آوازی است که از دماغ می براید. در همه حالت با حرف نون و حرف میم همراه بوده وابسته از وضعیتش اندازه‌گیری زمانی آن فرق می کند. یعنی غنه همه وقت در وقت تلفظ حرف نون و میم هست، ولیکن اندازه‌گیریش یعنی درازیش فرق می کند وابسته به حالتهایش. انشاءالله در پایان حاضر دیده می برایم. اول رسمها را ببینیم دوستان. هنگام تلفظ حرف نون و حرف میم قسم آواز از بینی می براید. ببینید دوستان، این از خیشوم یعنی دماغ، خالگی بینی. از اینجا قسم آواز می براید هنگام تلفظ حرف نون و حرف میم. اکنون بیایید اندازه‌گیری زمان غنه را دیده می برایم. اندازه‌گیری زمان غنه 4 قسم است. یکم اکمل که آن در نون و میم تشدیددار و ادغام شده می باشد، مانند ان الله فی الیم ولا من نفس ما لهم من الله. ببینید دوستان، در اینجا اندازه‌گیری غنه از همه درازتر است. به سبب چی؟ به سبب تشدیدی که در حرف نون و حرف میم آمده است. به این سبب این اندازه‌گیری را اکمل نامیدند. دوم کامل که آن در نون و میم اخفا شده می باشد، مانند الانسان ترمیهم بحجاره. در اینجا اندازه‌گیری کمی کوتاه‌تر شد به سببی که در اینجا تشدید نیست ولیکن فقط اخفا است، قاعده اخفا است. در اینجا اخفا در حرف نون، در اینجا اخفای شفوی در حرف میم. و سیوم ناقص که آن در نون و میم ساکنی اظهار شده می باشد، مانند انعمت هم فیها. در اینجا نون ساکن قاعده اظهار است و میم ساکن باشد قاعده اظهار شفوی است. و بعضی ها خطا کرده انعمت خوانده صفت قلقله را به نون و میم ساکندار می دهند که این خطا می باشد. ببینید دوستان، طرز درست خواندنش چنین است: انعمت، یعنی که اندازه‌گیریش کمی کوتاه‌تر شد به سبب ساکن بودنش. و چهارم ناقص‌تر که آن در نون و میم حرکت دار می باشد، مانند مؤمنین و آمنهم. ببینید دوستان، به سبب حرکت دار بودن این حرف ها همان اندازه‌گیری غنه کمتر شد. دوستان عزیز، در اینجا در این مثال ها ببینید ما هم با رنگ و هم با درازی این مثال ها اشاره کردیم که اندازه‌گیری غنه چنین است. یعنی اندازه‌گیری غنه اکمل درازتر است، کامل باشد کمی کوتاه‌تر می شود، ناقص باشد کوتاه‌تر می شود و ناقص‌تر باشد باز کوتاه‌تر می شود. در یاد دارید سبب در چیست؟ سبب در اکمل این است که تشدید است، نون و میم تشدید دارد. در کامل این است که نون و میم اخفا شده اند. در ناقص این است که نون و میم اظهارند و در ناقص‌تر این است که نون و میم حرکت دارند. اکنون میگذاریم مثال های آنها را میخوریم. مثال های اکمل: انه
الناس من نعمة يومئذ ناعمة فاما من مسد. دوم مثال های کامل: اندادا انشأنا من شر آمنهم به یعتصم بالله ترمیهم بحجاره. و مثال های ناقص: انعمت منهم من خوف انهم هم فیها امهلهم. و مثال های ناقصتر یعنی کوتاهتر: و آمنهم مؤمنین من الامر آمنوا مؤمنة و نمنعکم. سوال ها برای سنجش: یکم، خیشوم چیست؟ دوم، خیشوم مخرج کدام حرف هاست؟ سیوم، اندازه‌گیری زمان غنه را شرح دهید. وظیفه خانگی: مثال های حرف های گذشته را حداقل 3 مرتبه خوانید و جایهای اساسی آن را در دفتر کاری خود نویسید. این بود پایان درس امروزه. سبحانك اللهم و بحمدک نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.